سلام. امروز قرار الگوی کیمونو رو با هم یاد بگیریم. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. این الگوی آزاده که تو ویدیوی گذشته یاد گرفتیم. حالا می‌خوایم الگوی کیمونومون رو با توجه به همین الگوی آزاد در بیاریم. فقط از قسمت پشت الگومون یک کپی برمی‌داریم. کپی برداری رو قبلا بهتون گفتم، یعنی که کاغذ سفید رو بندازید روی الگوتون. اگه رو میز کار میکنین حتما دو چهار طرفش رو چسب بزنید که الگو اصلا تکون نخوره. یه کاغذ پوستی انداختمش روی الگو و فقط پشت رو کپی میکنم. سعی میکنم همه جاش صاف بشه. از بالا خط سیبی، خطای افقی، خط کادر یقم، یقه پشت، خط شیر که خیلی خط مهمیه برای من همیشه، کارول، خط کف حلقم، خط کمر، خط باسن کوچک و خط باسن بزرگ. خب توی پهلو هم نگاه کنید. توی الگوی قبلی که گفتم میتونید یکم بیایید داخل‌تر به هلال بدید بغل کارتون رو، اما تو کیمونو نیازی به این کار ندارید. همون خط اصلی رو میکشم. حلقه‌ام از میهنه میکشم. خب نیازی به پنس هم نداریم چون تو الگوهای کیمونو ما اصلا پنسه رو نمیبریم. بچه‌ها یه چیزی یادم رفت. این هلال یقمه و اینم خط سرشانه. این الگوی سایز 38ه. شما تو اندازه‌های خودتون الگو در بیارید. بذارید با یه رنگ دیگه بنویسم. این کارور کف حلقه، خط کمر، باسن کوچک، باسن بزرگ. اینم خط شیبه، خط شیب سرشانه. خب اولین کاری که برای کیمونو انجام میدیم باید یکم گشادی به الگومون بدیم. الگوهای کیمونو الگوهایی نیستش که خیلی تنگ و اندازه تمام و جذب باشه. یکم گشادی میدیم. از 2 سانت تا 8 سانت تو خط کف حلقه و خط باسن میتونید بهش گشادی بدید. من با این رنگ دیگه میکشم که شما ببینید. امتداد خط کف حلقه من دارم 4 سانت بهش گشادی میدم. شما از 2 سانت تا 8 سانت میتونید بهش گشادی بدید. برای خط باسن بزرگم 4 سانت بعد از خط پهلو بهش گشادی میدم و این خط رو به هم دیگه وصل میکنم و کار تا پایین ادامه میدم. خب پس اینجا شد 4 سانتی متر. 4 سانتی. 4 سانت بهش گشادی دادیم در کف حلقه و باسن بزرگ. حالا میام چیکار میکنیم؟ میام امتداد ادامه خط سرشانه رو امتداد میدیم. ببینید بچه‌ها همین سرشانه رو امتداد دادم تا اینجا. خط
قد آستین من از بعد از حلق آستینه تا اینجا که سرشونمونه، از اینجا به بعد قد آستینمونه. تو آستین کیمونو خیلی قشنگ نیست که آستینتون خیلی بلند رو دست بیفته، یکم کوتاه‌تر معمولا قشنگ‌تره و سروبش از همه قشنگ‌تره. حالا من اینجا قد آستینم 44 سانت در نظر گرفتم. قسمت مهمش اینه که اینجا با خطکش گونیا خط سرشانه رو به خط مچمون عمود کنیم. یعنی ببینید خطکش گونیا رو میذارم رو خط سرشانه و اینجا یه خط عمود میکشم. خب حالا میخوایم ببینیم مچمون چقدر باشه خوبه. این یه چیز شخصیه. بعضی دوستان مچای خیلی کمتر و باریکتری داشته باشن، بعضی دوستان مچشون خیلی بزرگ باشه. حالا من روی 19 تا 20 سانت فکر یه مچ خیلی خوبه. عدد 20 رو اینجا علامت میزنم. 20 سانتی متر. ولی گفتم این یه چیز شخصیه. از 13 سانت کمتر نمیتونید انجام بدید، ولی تا حد کمرم اگه این خط ببینید، اگه این خطم تا حد کمرم بیاد آستینتون میتونه تا اینجا بیاد. ولی از 13 سانت کمتر نه. 13 سانت هم در صورتی که شما قد آستینتون کاملا تا اینجا باشه. وقتی میاد بالاتر حداقلش میشه 15 سانت. یعنی 15 سانت کمتر دیگه اصلا مچو نزنید بچه‌ها. خب حالا اینجا رو چیکار کنیم؟ چجوری وصل کنیم به این خط پهلومون؟ نگاه کنید، از 3 سانت شروع میشه، یعنی از کف حلقتون. از 3 سانت دیگه کمتر شما اجازه ندارید، بالاتر اجازه ندارید به کیبورتون بچسبونید. خیلی اون حد معمول و خوب معمولا میگم بین کف حلقه تا کمر، یعنی بین خط کف حلقه تا کمر رو نصف کنید. نصف کردن اندازه ها بهتون یاد دادم، خیلی درگیر ماشین حساب و خطکش نشین. سانتی مترتون از خط کف حلقه تا کمر بذارید، تا بزنید نصفش پیدا میشه اینجا، یعنی در واقع اینجا دیگه، چون 4 سانت هم بهش گشادی دادیم. خب خیلی راحت من این دو تا خط رو به هم وصل میکنم. خب حالا شد یه الگوی کیمونو، ولی اینجاش یه حالت تیز داره، از آستین اومده چسبیده به پهلو، از پهلو داره میاد پایین. این کار خیلی قشنگی نیست. من میام 4 سانت داخل علامت میزنم، 4 سانت هم خط پهلو علامت میزنم. اون روش اصلیش بچه اینه، نگاه کنید، یه خط کج میکشم، نصفش رو پیدا میکنم، دوباره از اینجا یه خط اینجا میکشم، نصفش رو پیدا میکنم. این اون فرمول دقیقشه. از اینجا بذارید یه مدادی ماشین که دیگه براتون بکشم، از اینجا یه هلال انجام میدم. ببینید خیلی راحت. اما اگه نخواستید این فرمول رو اجرا کنید هیچ اشکالی نداره، هر جور که خودتون دوست دارید میتونید طراحی کنید. این میشه زیر کیمونو ما. خب کیمونو ما پس نداره، از الگوی آزاد درست شده و این هم پشت کارمونه. الان نصف کارمون درست شده. از روی همین الگو دوباره یک کاغذ میندازم، کپی برمیدارم برای پیش کارمون. الگوی پشتمون آماده شد. حالا الگوی جلو رو یه دونه کاغذ پوستی میندازم روش و دوباره ازش کپی میکنم. این الگوی پیشمونه که از الگوی پشتمون کپی کردیم. البته من یقه پشت اینجا کشیدم دوباره، ولی خب اصلا نیازی به این یقه پشت دیگه نداریم، چون میخوایم الان یقه پیش رو درست کنیم. برای یقه پشت 2 سانت از خط 2 سانت از خط صفرمون میومدیم پایین، ولی برای الگوی پیشمون 7.5 تا 8 سانت میتونیم بیاریم. من برای سی افش 8 سانت میام. الان اینجا بچه در واقع سی اف شده، چون شده وسط پیش. خب توی پهلوان بی همون این حالت مربع میکشم. ببینید تمام خطوطی که مال پیشه دارم با قرمز میکشم. اینجا یه هلال یقه میکشم. درست شد؟ خب این شد یقه کار.
دوست داشتین برای جلوی کارتون روی همگرد داشته باشین 2 تا 3 سانت میتونیم براش تعبیه کنیم، اما این کار رو بعد از زمانی میکنیم که لقی توی کمر و لقی حلقمون رو ببندیم. حالا چجوری لقی یقمون رو ببندیم؟ حالا این لقی هلال یقمون رو چجوری میبندیم؟ تو گلترین قسمت یقمون 1 سانت لقی میگیریم، یعنی یه دونه خط رو مشخص میکنیم 1 سانت پایین ترش رو یه لقی میگیریم. این لقی ها رو وصل میکنیم به انتهای کیمونومون، انتهای خط کیمونومون. نگاه کنید از بالا تا اینجا 0. دوباره اون 1 سانت بازم به همین نقطه. دیدین؟ اینجا شد 1 سانتیمتر. برای الگوی جذبمون توی خط کف حلقه یا خط سینمون 0.5 سانت پنسل طلایی داریم، اما برای کیمونو این کار انجام نمیدیم. این کار رو برمی‌داریم توی قسمت کمر انجام میدیم. یعنی چی؟ یعنی این خط کمر ماست، تو خط CF 0.5 سانت میام پایین و وصل میکنم به پهلو. یعنی این بسته میشه، اینا باید این بسته بشه که الان بهتون یاد میدم که چجوری باید ببندیمش. خب الان اینو میبندم، اینم میبندم، بعد CF همو بعد رو CF هم روی همگردم رو میکشم. نگاه کنید اینجا یه دونه لقه 1 سانتی 0.5 سانتی تو کمر گرفته بودم، تا 1 سانت هم میتونید این کار انجام بدید. من الان اینجا 0.5 سانت گرفتم و یه دونه 1 سانتی توی هلال یقه. یکی از خطا رو میچینم. نگاه کنید این خطا هم قسم یه دونه از خطا رو از بالا میچینم تا اینجا. این جاهایی که براتون حالت گرد توپ میذارم یعنی که هیچ وقت نباید اینا از هم جدا بشه، یعنی ما نمیتونیم جداش کنیم تا اینجا و از کاغذ جدا نشه. نگاه کنید چیکار کنم. کمی اینو میارم روی ببینید 1 سانت رو گذاشتم روی این خط رو گذاشتم روی این خط. نه انتهای کار. خب بعدی کدوم خط بود؟ خطی که تو کمر. گفتم چون تو خط کف حلقه نمیتونید پنسل طلایی داشته باشید، تو کمر این کار انجام میدم. اینم یک کم میام بالاتر. بذار اینجا باز یادداشت کنم. 0.5 تا 1 سانت. اینم میرم بالا. از انتهای کارم که اینجا چروک میخوره نگران نباشید. وقتی الگو رو کامل میچینم کامل صاف. خب حالا میخوایم یه روی همگرد براش تمرین کنیم. چیکار میکنیم؟ وقتی اینو من میبندم بچه‌ها خط پایین راستای کارمونه. وقتی من این 0.5 یا 1 سانت رو میبندم خط بالا یه خورده کج میشه. نگاه کنید بذار با این خط کش بلند براتون بزنم کاملا متوجه بشید. خط کشم رو خط پایین CF از کمر به پایین میذارم. نگاه کنید میذارم اینجا. میبینید یکم میاد داخل الگو. اگه 1 سانت میزدن بازم بیشتر میومد. بذارید با یه رنگ سبز براتون بکشم CF جدید و پس خط کشم از کمر به پایین صاف تو قسمت بالا
خیلی ماژیک سبز خیلی مشخص نیست. بذاریم با ماژیک مشکی بکشم بعد. این میشه CF. این میشه CF جدید. حالا از اینجا 3 سانت میام بیرون یا 2.5 یا 3 برای روی همگردمون. من 3 سانت دارم میام که توی فیلم براتون یکم واضح تر باشه. 3 سانت و روی همگردمون میکشم تا پایین. پس یقه منم میره تا همین 3 سانت. 3 سانتیمتر روی همگرد. خب الان الگوی کیمونوی ما تموم شده. شاید فکر کنید که ما چه نیازی داشتیم که این حلقه آستین رو اینجا تو هم پشت هم پیش کشیدیم. این برای اینه که یه وقت خواستیم اینجا مدلایی رو بزنیم که از حلقه قراره به اینجا وصل بشه، این سرشانه و این حلقه رو داشته باشیم. خب مورد دیگه توش نمیبینم، پنسان که قرار نیست بسته بشه و این یه الگوی کیمونو اولیه است و آسون ترین و راحت ترین الگویی که میتونید در بیارید و کلی باهاش لباس بدوزید. مورد دیگه نیست. متشکرم که امروز همراه من بودین. تا دیدار دیگر، بدرود.